ایرم گفتم که دروغ از خود خویه که تقرب نمیله که تقرب پروردگار عالم برسه، نمیله که انسان در کمال برسه، نمیله که انسان در او مقامایی که پروردگار عالم برای انسان معین که در زو نمیرسه. یعنی گناه ها، خود گناه ها از خود خود آثار دمزی دنیا هم داره. ایر میگه آثار وضعی. آثار وضعی یعنی که وقتی ما نان خوردم اثر شی وضعیش یعنی که ما سیر میشم. اثر وضعی سحری ایه که ما اگر سحری کردم ما میتونم پورا روز یک قدرت و طاقت ما بین پیداش نه که ما بغیر نان 19 घंटा 8 घंटा 7 घंटा مطابق حال ممالک کا ما تیر کنم. این مگه اثر وضعی. گناه می ترسته. هر گناهی که مومنی علاوه از که بر روح انسان اثر داره، بر حقیقت انسان اثر داره و انسان را مبرکل انعام بل هم ازل کسته مبره. علاوه از دمنیم جسم انسان هم خود را گناه ها کسته نشو میده و اثرات منفی خود دمزی دنیا هم نشو میده. مومی دنیا پرستی را برها که در خدمت شما ایرم گفتم یا در مختلف مجالس ها ما گفتم، امی دنیا پرستی را بگر، امی منفعت پرستی را بگر، همی لذت دنیاوی را بگر که انسان مبتلا میشه در شی قدر مبتلا میشه که امروز نظام سرمایه‌داری را در وجود آورده، نظام کپیتالیسم را در وجود آورده، نظام سکولاریسم را که در وجود آورده که سرمایه‌داران نظام از خاطر امزی منفعت از خاطر امزی دنیا پرستی خود که چی مصیبت هایی که به دنیا نمیره از خاطر چی؟ از خاطر امزی گناه دنیا پرستی دیگه. یعنی اثرات چی د پورا اوورال دی ورلد کسته این تمام دنیا رو در بر گرفته می دنیا پرستی و لاکها میلیون ها نفر لقمه اجل کسته در جور میشه. از خاطر چی؟ از خاطر گناه. از یکی از آثار دروغ که انسان را اثرات اجتماعی شی را منی یک اجتماع میندازه او یکی شما تو که اجتماع یا یک ریزه گروه بگر، ریزه گروه یک اجتماع هسته دیگه، یک پارتی را بگر منی ازوم یک منی خو دوینان یک سوسایٹی مور مد نظر گرفته میتنی، یک کلان اجتماع هسته، یک کلان سوسایٹی هسته، یک ریزه سوسایٹی هسته که خانواده را ما گفته بودم که خانواده هم یک سوسایٹی هسته، خانواده هم یک ریزه جامعه هسته. لذا اثرات خو کسته میندازه منی سوسایٹی، حتی منی خانواده جامعه ریزه‌ای که خانه است، جامعه ریزه‌ای که یک گروه قرار گرفته، جامعه ریز کلانی که یک سوسایٹی قرار گرفته، دروغ اثرات اجتماعی خو کسته میندازه، اثرات منفی اجتماعی خو میندازه. د منی هر گروه منی یک سوسایٹی منی یک خانه چیزی که بسیار بسیار مهم است او اعتماد است. برای یک دیگه خو اعتبار کسته کدو است. اگر اعتماد سلب شون از من یک سوسایٹی منی مابین یک سوسایٹی افرادها که زندگی مونه اعتماد از بین بره، اعتبار برای یک دیگه که داشته بوده او از بین بره، او معاشره دیگه نابود میشه، او سوسایٹی دیگه نابود میشه. یا یک گروه افرادهایشی که جمع شده برای یک کاری فلاحی در کار مونن، حتی نه فقط مذهبی، هر گروهی را بگر اگر او اعتماد از مابین چی رفته، اگر او اعتبار از مابین چی رفته، اگر او صداقتی که مابین زینا باید برقرار باشه او از بین رفته دیگه او گروه دیگه باید از هم بپاشه، یعنی از بین بره و تبدیل میشه به یک دشمنی هایی که بعض اوقات نابود مونه. نه فقط گروه را، افرادهای گروه را نابود مونه و دشمنی های ایجاد مونه، تنفر ایجاد میشه من یک سوسایٹی، بدبینی های ایجاد میشه و بد اعتمادی هایی که است ایجاد میشه و خود اعتماد را از بین میبره. یکی از آثار گناهی که دمنی یک سوسایٹی که استوار است، دو جانبه استوار است، او اعتماد است و اعتماد را که سلب مونه او دروغ است. از زنی من افرادهای معاشره و افرادهای سوسایٹی اگر برای یک دیگه خو اعتماد کردن و از خاطر دروغ اعتماد سلب شد، این اعتماد از بابین رفته، او این اعتبار از بین رفته، زن شوهر مابینش اعتبار رفته، اعتماد از برای دیگه خو بال شد، دیگه جای زندگی نمونه، دیگه جای یک جای شده نیست، دیگه محبت ده اونجا نیست، دیگه اونجا همدلی دیگه نیست. یکی از گفتم از آثار شی او یکی دروغ اونجا گفته شونه. یک افرادها که دیگه خود دروغ بگه، یکو مثال که طور پر یک گروه یک کلان سیاسی پارتی رو بگر، اگر منیزو کلان افرادها تاییدست چی که افرادها هسته، کارکنایش هسته که از اونها صادق نباشن، اگر که از اونها اعتماد از ناره جلب نکنه، اعتماد از اون که از ناره از خاطر بعضی کارهای دروغ که بگه، خب افرادها پراکنده میشه از طریق امزو لیدر خو کنار امو گرد لیدر خو قرار گرفته و ریله میده. زنی من برادرانی من، لذا
دمنی یک سوسایتی که اعتماد بسیار ضروری است. واقعا بعض اوقات آدم یک موضوع علیحده باشه گپ بزنه که آثار مثبت اعتماد سازی و اعتماد دمنی یک سوسایتی، من یک خانه، من یک پارتی، من یک گروه 20 نفری، 10 نفری، 40 نفری چقدر ضروری است. لیکن اگر افرادها نسبت به ازی اعتماد خیانت کردن و او را از رای دروغ که دروغ گفتن، بس معامله کسته خراب میشه. خودی امی دروغ من یک سوسایتی که اعتماد را از بین مبره، اعتماد را سلب مونه، اعتبار را کسته از بین مبره، بدبینی را ایجاد مونه. ما گفتم در خدمت شما یک گناه که گناه دیگه کسته ربط داره. اگر ما میگم غیبت تهمت هم در جای کنارش شاید باشه، اگر میگم دروغ کنارش کسته بدبینی ما هسته. لذا اعتماد را که از بین مبره، یکی دیگه از آثار دروغ یکی در من یک سوسایتی از آثار اجتماعیشیه که بدبینی را ایجاد مونه، یعنی بدگمانی را ایجاد مونه نسبت به یک دیگه خوب. و امو اعتبار که است گفتم از بین مورم، یک شخص است در من یک گروه مینگرنی که در هر مسئله دروغ مگه، در هر مسئله کذب که است استفاده مونه. افرادها یک روز، 2 روز، 3 روز، 4 روز متوجه میشه از او بعد مگه یار یه همیشه دروغ مگه. لذا او اگر سبای روز راست گبم بگه دیگه برای او اعتبار نمونه. لذا یکی از کلانترین نقصان جبران ناپذیری که افرادهایی که دروغ مگه، هم برای وجود از خودشی هم برای وجود یک اجتماع که میره نقصان جبران ناپذیر، او یکی اعتماد را از بین مبره و نسبت به از شخص بدبینی ایجاد میشه، نسبت به از شخص بدگمانی که است ایجاد میشه. امام علی علیه السلام میفرماید که از دروغ اجتناب کو، افرادهایی را دوستایی که کداز تو زندگی مونی کدز نه دروغ نگی، کدز نه کذب که است پیش نیو. چرا؟ چون که از دروغ اجتناب کو، راست اگر از دروغ اجتناب نکدی راستش هم که است باور نمیشه. امیر که در خدمت شما گفتم از بعد یک گبی صحیح را بگه، گبی راست بگه و قبول نمیشه. مانند زو داستانی که معروف و مشهور است و شما عزیزان در منی اسکول هم شنیدین، منی تی وی هم شنیدین که نفر چوپان بود و گوسفندایش زیر یک درخت خواب بود که گوسفندایش وقتی جیغ میزنه میگه گور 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 کمات و از او بعد مینگرنی که مردم جمع میشه که باری چوپان را بچاو کنی، ما میگه گورگ نمیده خنده مونه. دویم مرتبه میتر مردم جمع میشه، سوم مرتبه میتر جمع میشه، آخر واقعا گورگ کی ما گوسفندانش مخری هر چی فریاد میزنه. مردم چی میگه؟ مردم میگه بریز دیگه باور نمونی، دروغ میگه درو. لذا اعتماد از مابین که است مور امام علی علیه السلام هم که است دزی چیز که است گفته